آخوند احمد خاتمی امام جمعه خامنه ای در تهران گفت که رژیم ولایت فقیه هر میزان که بخواهد موشک تولید می کند و برد موشک ها را افزایش می دهد. وی با سرخوردگی از آویختن به دامن اروپا برای سرپا نگه داشتن برجام گفت که کشورهای اروپایی قصد دارند تولید موشک و مداخلات منطقه‌ای رژیم را هدف قرار دهند. امام جمعه خامنه ای در تهران و عضو هیئت رئیسه خبرگان رژیم در عربده کشی های دجالگرانه آخوندی همچنین خواستار نابودی اسرائیل شد. امیدوارم قبل از 25 سالی که مقام معظم رهبری فرمودند ما شاهد نابودی رژیم صهیونیستی باشیم. مقام معظم رهبری، همه مسئولان یک صدا میگویند ما پای این اقتدار موشکیمون ایستادیم، هر چقدر بخواهیم موشک تولید میکنیم و هر چقدر بخواهیم بر برد موشکمون میافزاییم. برگ برنده ما این است. در همین قضایای اخیر که امریکا و اروپا تقسیم نقش کردند، دشمنان میخواستند یک برجام معیوب رو بر ما تحمیل کنند، هم تحریم ها رو تحمل کنیم، هم از فعالیت های هسته‌ای دست برداریم. این خواب خواب آشفته‌ای بود. نماد اقتدار ما، سه عنصر اقتدار ما، یکی اقتدار موشکی است، یکی نفوذ منطقه‌ای است، یکی فعالیت هسته‌ای ماست که تنها کاربرد نظامی نداره. ما با کاربرد نظامیش مخالفیم. مقام معظم رهبری فرمودن این خواب آشفته است که خواهند دید. ملت ایران هرگز چنین اجازه ای نخواهند داد. فرمودند از فردا مسئولین هسته‌ای به سرعت آمادگی خود را برای رسیدن به 190,000 سو فعلا در چارچوب برجام فراهم بیارند. مقدمات اجرای مسائلی که رئیس جمهور دستور دادند از همین فردا شروع کنند و تشکر میکنیم از مسئولان. آخوند علم الهدا، امام جمعه و نماینده خامنه‌ای در مشهد نیز وحشت زده از خطر سرنگونی گفت میخواهند ما را براندازی کنند. وی نیز در مورد برنامه موشکی رژیم گرد و خاک به راه انداخت و با عربده کشی های دجالگرانه گفت رژیم ولایت فقیه با فناوری موشکی اسرائیل را گروگان گرفته و میخواهد نابود کند. امام بزرگوار ما فرمودند باید اسرائیل محو بشود. مقام معظم رهبری مژده نزدیک شدن محو شدن اسرائیل رو در چندی قبل دادن. فرمودن تا 25 سال دیگه اصلا شما وجود ندارید که دشمن ما رو نشانه گرفته است، میخواد بیاد ما رو براندازی کن از این خاکریز اول. به این خاکریز اول اونا دارن حفظ میکنن. وظیفه ما حفظ این خاکریز اوله. این مسئله ببینید، الان تمام حرف آمریکا و اروپا نسبت به مسئله برطرف کردن تحریم ها یه نکته است، میگه دو مسئله مونده، با مسئله هسته‌ای مشکل ما حل نشده، باید ایران بیاد از منطقه بیاد بیرون، از اطراف اسرائیل خارج بشود و صنعت و فناوری موشکی خودش رو کنار بگذارد. چرا؟ به خاطر اینکه ایران با این نفوذی که تو منطقه پیدا کرده و بر منطقه مسلطه و با این فناوری عظیم موشکی، امروز ایران اسرائیل رو گروگان گرفته است. حزب الله یه بخشی از قدرت ایران و نفوذ ایران در منطقه است. اسرائیل امروز در گروگان ماست. ما با این قدرت اسرائیل رو گروگانگیری کردیم.
اسرائیل یعنی قلب امریکا. امروز قلب امریکا به وسیله ما گروگانگیری شده با قدرت موشکیمون، ولی زمان میگن این رو بذارید کنار. واقعا یه افرادی که گوشه و کنار مملکت دارن در مسئله معامله موشکی و مذاکره موشکی با امریکا در این گوشه و کنار لجن پراکنی میکنن، اینها اون چه مسلم است بدون شک و بدون شبهه خائن به مملکت و خائن به این مردم هم. غیر از این که خائن به اسلام و قرآن هم و خائن به جهان اسلام، خائن به یکایک که افراد این مملکت هم. خب اگر ما فناوری موشکیمونو کنار گذاشتیم و اونا با سر میان موشکاتون از بین ببرید، موشکارم از بین بردیم و بعد اسرائیل از گروگان ما بیرون آمد، آیا امریکا یک نصف روز، نه یک ساعت به ما مهلت میدهد؟ اینجا رو با خاک یکسان خواهد کرد. وقت ما بیایم برای حل مشکل اقتصادیمون، اونم یه حل خیالاتی، یه حل تخیلی، بیایم با دشمن مذاکره کنیم که ما خودمون را از امکانات امنیتی و امکانات دفاعی خلع میکنیم که تو یه لقمه نون به ما بدی. اگر این نغمه مسموم از هر منطقی و از هر زبانی و از هر کلهی در این مملکت بروز بکند، این مردم متدین انقلابی مچشو خواهند گرفت که این جاسوس امریکاست. پاسدار سلامی، جانشین سرکرده سپاه پاسداران ولایت فقیه، در سخنرانی خود در نمایش جمعه مشهد با حماقت و وحشت از شعارهای قیام و اعتراضات مردمی علیه دخالت‌های پرهزینه رژیم در کشورهای منطقه مدعی شد شعارهای قیام فریاد ملت ایران نیست و ملت ایران تروریست‌های اعزامی سپاه پاسداران به اینجا و آنجای دنیا هستند. تلاش کردند ما را در انزوای سیاسی قرار دهند، فتنه‌های داخلی به راه انداختند، نتوانستند. امروز از نو شروع کردند تحریم مجدد اقتصادی. برای چه؟ برای به تسلیم کشاندن ملت ایران و آنهایی که فریاد نه غزه و نه لبنان را همراه با نیکی هیلیان مقام آمریکایی سر می‌دهند، این حقیقت را بدانند. جزء ملت ایران نیستند. آنها میگویند نه غزه نه لبنان، جانم فدای ایران. اگر ایران در خطر باشد یک ساعت و یک ثانیه هم در مقابل دشمن نمی ایستند. آنهایی می ایستند که امروز به غزه کمک می کنند و دیروز در جبهه دفاع مقدس در مقابل دشمن ایستادند. اینها فریادهای ملت ایران نیست. ملت ایران همانهایی هستند که در هر نقطه ای از عالم دشمن را تعقیب می کنند. اجازه نمی دهند این سرزمین تحت خطر قرار بگیرد. پاسدار علی لاریجانی، رئیس مجلس ارتجاع، در واکنش به انزوای جهانی و منطقه رژیم آشکارا به تهدید تروریستی پرداخت و گفت در همین روزها باز رسانه‌ها داره مطرح می‌کنن که سعودی‌ها گفتن ما خلأ فروش نفت ایران رو جبران می‌کنیم. همه این تلاش‌ها یک هدف داره و اون این است که مثلث شوم آمریکا، اسرائیل و سعودی ایران رو در کنج قرار بده. ولی این موجودات ناشی و موذی مراقب باشن کاری نکنن که با کنج قرار گرفتن ایران باعث ناامنی خودشون بشن.